به نام خدا. سلام به یکی دیگه از ویدیوهای کانال دانستنی دینی خوش اومدید. امروز میخوام براتون از سوره بقره بگم. لطفاً تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال دانستنی دینی رو سابسکرایب کنید. فراموش نکنید برای حمایت از ما لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و با دوستان خود به اشتراک بذارید. سوره بقره بزرگترین سوره قرآن، دومین سوره و از سوره‌های مدنی قرآن است که در جزءهای اول، دوم و سوم جای دارد. نامگذاری این سوره به نام بقره به دلیل وجود داستان گاو بنی اسرائیل در آن است. هدف عمده سوره بقره را هدایت انسان و اعلام این مسئله دانسته‌اند که انسان باید به همه آنچه خدا به وسیله پیامبرانش نازل کرده ایمان بیاورد و تفاوتی میان رسولان او قائل نشود. سوره بقره را به لحاظ محتوا سوره جامعی دانسته‌اند که هم از اصول عقاید سخن گفته و هم احکام مسائل عبادی، اجتماعی، سیاسی و اقتصادی را مطرح کرده است. داستان آدم و فرشتگان، داستان‌هایی مربوط به بنی اسرائیل، داستان حضرت ابراهیم و زنده شدن مردگان و داستان طالوت و جالوت از جمله داستان‌ها و روایت تاریخی سوره بقره است. آیت الکرسی، آیت آمن الرسول، آیت القبله و بلندترین آیه قرآن آیه 282 جزء سوره بقره هستند. در روایتی از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آمده سوره بقره با فضیلت ترین سوره قرآن و آیت الکرسی با فضیلت ترین آیه آن است. نام سوره بقره به معنی گاو ماده از داستان گاو بنی اسرائیل در آیات 67 تا 73 گرفته شده که قرآن در این داستان به بهانه‌های بنی اسرائیل پرداخته است. استاد القرآن، سنام القرآن، سید القرآن و زهرا نام‌های دیگر سوره بقره هستند. سوره بقره و سوره آل عمران را با هم زهراوان نامیده‌اند. همچنین در روایتی امام علی علیه السلام از دو سوره بقره و سوره آل عمران به عنوان جمال القرآن یاد کرده است. سوره بقره جزء سوره‌های مدنی و در ترتیب نزول 87مین سوره ای است که بر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است. این سوره در چینش کنونی دومین سوره است و در جزءهای اول، دوم و سوم قرآن جای دارد. سوره بقره 286 آیه دارد. این سوره بزرگترین سوره قرآن است و تقریباً 2.5 جزء قرآن را در بر می‌گیرد. سوره بقره اولین سوره از سوره‌های 7 گانه طوال و اولین سوره از سوره‌های 29 گانه مقطعات است که با حروف مقطعه الف لام میم آغاز شده است. علامه طباطبایی میگوید هدف عمده سوره بقره را اعلام این مسئله می‌داند که انسان باید به همه آنچه خدا به وسیله پیامبرانش نازل کرده است ایمان بیاورد و تفاوتی میان رسولان او قائل نشود. او انتقاد از کافران و منافقان و سرزنش اهل کتاب به جهت بدعت‌هایشان را از دیگر مطالب مهم سوره دانسته‌اند. بر طبق روایتی از مجمع البیان، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم سوره بقره را با فضیلت ترین سوره قرآن و آیت الکرسی را با فضیلت ترین آیه سوره بقره معرفی کرده است. افضلیت این سوره را به جهت جامعیت آن و افضلیت آیت الکرسی به جهت محتوای توحیدی آن محتمل دانسته‌اند. در خواص این سوره از امام سجاد علیه السلام به نقل از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آمده کسی که 4 آیه از آغاز سوره بقره و آیت الکرسی و 2 آیه بعد از آن و 3 آیه آخر سوره را بخواند در جان و مالش ناخوشایندی نمی‌بیند و شیطان به او نزدیک نمی‌شود و قرآن را فراموش نمی‌کند.
خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. اگر هنوز کانال دانستنی دینی رو سابسکرایب نکردید، لطفا یادتون نره دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو فشار بدید و این ویدیو رو با دوستان خود به اشتراک بذارید و برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.